یه دری رو میخواد واکنه، تا یه لگد خیلی نازی هم میزنه، دقیقا همون جایی که اونا اونجا بودن پیدا میکنه. یعنی یکم قشنگتر میشد اگر یکم سختی میکشید کمیسر. تم جاسوسی سیاسی که خیلی ریز این سریال داره، برای من که قبلا گفتم فوق‌العاده است، خیلی دوست دارم اتفاق بیشتر بیفته، ولی فیلمساز از قصد فاصله میگیره از این ژانر. سلام، حالتون چطوره؟ اسم من هوتنه. امروز در مورد قسمت 20 سریال خودم میخوام صحبت کنم. لینک ویدیوهای قبلی که در موردش صحبت کردم رو میذارم، حتما کانال هم سابسکرایب کنید و نظرتون رو بنویسید در مورد سریال که واقعا داره به چه سمتی میره، اصلا چه اتفاقی میخواد در آینده بیفته. خب بعد از اینکه خاتون رضا در میرن از دست شیرزاد، که واقعا برام سوال ایجاد کرد که مهمترین آدمی که شما دنبالشی فقط دو تا سرباز میذاری بالا سرش و اینقدر ساده لوحانه طرف در میره، اینجا یکم اون حرفی که من زدم یکم جوابشو میگیرم. به هر حال اون ارتش، اون فرماندهی که اونجا هست، باید شما رو مؤاخذه کنه بابت این کارت. اینکه شما یک مسئله شخصی رو دارید میبرید جلو توی یه پروژه خیلی مهمی که دارید، اینجا منو قانع میکنه وقتی کمیسر میاد و شما رو میخواد اخراج کنه از ارتش. و اون سکانسی که این سه نفر دارن صحبت میکنن، آقای تیمسار و کمیسر و همین آقای شیرزاد، کاملا بر من قانع کننده است این مسئله که یه نفر کوتاهی کرده به خاطر مسئله شخصی. هرچند که خیلی حرفای مهمی زده میشه و عملا میتونم بگم به نظر من مهمترین و بهترین تصمیمی که شیرزاد تا اینجای سریال گرفته این استعفایی که در واقع قبل از که اخراج بشه زودتر استعفا میده، بهترین تصمیمی که میشد گرفت، چیزی که من از قبلم گفتم. اول اینکه بازداشتش کردی و تو زندان حاملش کردی، من واقعا چیزی دیگه به ذهنم نمیاد جز خودخواهی مطلق یک مردی که زنش رو دوست داره ولی هر غلطی که میخواد میکنه، بعدم حاملش میکنه تو زندان. شخصیت دوگانه‌ای که طرف پیدا میکنه، که به هر حال خلاصه تکلیفش چیه این آقای شیرزاد، دیالوگی که با ماری میگه و به نظرم خیلی قشنگه، چون اونجا تکلیف ماری هم مشخص میشه. ماری که خیلی منزوی بود ولی الان دیگه تکلیفش رو مشخص میکنه، یعنی در واقع یه جوری داره میگه فکر نکن من سادم، همه رو دارم متوجه میشم، که بعد میره یه میوه تعارف کنه. چه اتفاقی میفته وقتی شیرزاد اسم خاتون رو میاره و میگه زندگی سگی؟ خب این شخصیت سرهنگ ما به شدت پیچیده میشه، چیزی که از اول بوده. یعنی این حس دوگانگی که توی این آدمه خیلی کارو سخت میکنه، برای پرداختش هم خیلی سخته. به نظر من اینجا واقعا ساختن این کاراکتر کار خیلی سختی، به نظر من تا حدی موفق بیرون اومده. البته همچنان به این مسئله که من چرا باید خاتون رو دوست داشته باشم در حال حاضر یکم من رو اذیت میکنه، ولی واقعا میخوام بگم چیز سختیه. البته اینکه ماری دنبال مامانشه بعد خاتون هم دنبال باباش بود، این که مامان و بابا یکم داستان تکراری میکنه، البته مال الان نیست، از قبل ما میدونستیم، تقریبا از قسمت های اول ما اینو میدونستیم، ولی الان که ماری داره داستان مامانش میاره انگار یه استوپی شده بود. الان اون دلیلی که من از اول من میدونستم که واقعا ناراحتی ماری چیه داره الان مثلا سرباز میکنه. ای کاش این داستان در میانم جریان داشت که من ببینم خلاصه مادرش چی شد. منتظرن که مثلا یه خبری بیاد، در واقع اون داییه کلا محو میشه دیگه. ولی این قدرت داستان پردازی رو میرسونه که شما میتونید دو تا شخصیت پیچیده داشته باشید تو داستان. در مورد مجوز عبور، چیزی که خب خیلی صحبتش شد در قبل، به هر حال یه عالمه وقت گذاشته شد، دیالوگای زیادی مطرح شد با اون آقای ویلسون و بقیه، اینجا یه کمی هم برای من باز میشه که خیلی قشنگه. و بعد اتفاقا یه اتفاق خیلی زیبایی میفته، اینی که این حس جاسوسی کاری کم بالا میره، هرچند خیلی پرداخت زیادی نداره، میرن تو زیر زمین دارن مثلا محافظت میکنن از رضاینا، قشنگه. اون پاتوقشون جمع میشن، اون تیمی که کلا ساخته شده رو من دوست دارم، هرچند که لو رفتن همون مغازه خیلی به نظر من ساده لوحانه است. تو دیالوگی که این دو نفر دارن با آقای کمیسر خیلی زایع اشاره میکنه که آقا من رسما دارم از اینا محافظت میکنم توی زیرزمین مغازم، خیلی زایع است که اشاره مستقیم به اصل مطلب. به هر حال شیرزادی که خود آدم گذاشته برای این اسفندیار، باید شک بکنه دیگه به دوست این اسفندیار که شاید اون داره حمایت میکنه از خاتون، اصلا اون شاید
خاتون رو داره نگهداری میکنه. ولی اتفاق نمیفته. چرا؟ چون قرار کمیسر بیاد بگه آقا تو نتونستی، تو آدمم گذاشتی نتونستی پیدا کنی خاتونو. این لو رفتن میتونست خیلی بهتر باشه کلا. ولی اینکه خب در میرن از اون در پشتی و بحث عکس و اینکه چطور حالا جل داره میکنه این خانم اون شناسنامه رو، این قشنگه برای من. کمیسر از در حالا پشتی میاد قدم میزنه صاف، یه دری رو میخواد وا کنه، تا یه لگد خیلی نازی هم میزنه، دقیقا همون جایی که اونا اونجا بودن پیدا میکنه. یعنی یکم قشنگتر میشد اگر یکم سختی میکشیدی کمیسر. کلن این تم جاسوسی سیاسی که خیلی ریز این سریال داره، برای من که قبلا گفتم فوق‌العاده است، خیلی دوست دارم اتفاق بیشتر بیفته، ولی فیلمساز از قصد فاصله میگیره از این ژانر. نمیدونم به خاطر چی، به خاطر بحث سیاسیه، نمیدونم دیدگاهش چیه. در ازاش این بخش عاشقانه رو میاد هی بهش اضافه میکنه. فکر نمیکنم به خاطر بحث مخاطب بیشتر باشه. یک سری محدودیتایی هست که شما میخوای تیکه بندازی به دوره الانت، نمیتونی خیلی حرف بزنی در مورد ارتش و اینا، یکم برمیخوره دیگه. به هر حال تاریخ آخه تکرار میشه و اینو من دارم میبینم قشنگ. سکانسی که این سه نفر هستن، در واقع تیمسار و شیرزاد و این کمیسر، به نظر مهمترین سکانس شاید بگم نیمه دوم این فصل سریال خاتونه، به خاطر حرفای بسیار مهمی که داره زده میشه. یعنی بین بد و بدتر ما مجبوریم همیشه بد رو انتخاب کنیم، ارتش رو انتخاب کنیم، چون این تغییری که داره ارتش میشه چیزی که کاملا منطقیه، ولی خب این کسی هم که داره ما رو تغییر میکنه، ارتش ما رو تغییر میکنه، خودش داستان داره و الان هم داره همونا فترات میکنن در اروپا. به نظرم این نکته خیلی ریزیه که داره فیلمساز نشون میده. برگشت خاتون به شمال در واقع یه جوری به انتها رسیدن این داستانه، داستانی که از یک نقطه شروع شد، یک گشت گذاری داشت و بعد دوباره برمیگرد به همون نقطه اولش. به نظر من اون بخش شمال خیلی قوی تر بود داستانش. کلا نیمه دوم که بحث این رضا فخار بود خیلی قوی نبود، ولی من فکر میکنم شاید، یعنی در واقع برگشتن به اون بخش شمال دوباره داستان خیلی جذاب‌تر کنه. و در نهایت یه نقل قولی هم میکنیم از تیمسار آریا که در واقع شیرزاد میگه که بسیار حرف قشنگیه، شما یک قدم بیای عقب دشمن صد قدم بیاد جلو و بعد یهو دیدی که رسیده تو خونت بالا سرت. کاملا حقیقت داره و کلا اصلا شما اگه ضعیف باشی تو این دنیا میان لهت میکنن و این اصلا یه جورای راز زندگیه. در کل خیلی ممنون که ویدیو رو تماشا کردید. مرسی. خدا حافظ.